30 خرداد در بخت و ناباوری که خب هیچ کس انتظار نداشت، شعار جنگ و مسلحانه، چون از مدتها قبل من و بسیاری از افراد دیگه سازمان تصور میکردیم و احساس میکردیم همه چیز داره به طور مصنوعی پیش میره، هر حرکتی داره به طور مصنوعی کلید میخوره، این نشانی از واکنش و شاخ به شاخ شدن و رو در رو شدن دو نیرو نیست. که خب ما نفوذیای خودمون رو خبر داشتیم که خب اونا چیکار دارن میکنن، ولی حرکت ها به طور طبیعی پیش نمیره و انگاری که تحمیلی و زورکی زورچپونی داره فاز عوض میکنه. که خب البته رجوی از یک جای ایده گرفت و ایدهش هم تقریبا میدونست چیکار داره میکنه. در بحث انشعاب فداییان اقلیت و اکثریت، نظریه سازمان این بود که بهشتی در یک مصاحبه این سازمان رو شقه کرد، در یک مصاحبه تلویزیونی مطبوعات آزاد، بحث آزاد که میگفتن بهش، در یک مصاحبه تلویزیونی این گروه رو شقه کرد. اگر درگیر این چنین موضوعی بشیم که خب ما هم نیرو از دست میدیم، پس باید جنبید. که از اون به بعد سازمان بسیار هوشیارانه عمل کرد، چون میتونست شقه منتهی بشه. که در بحث آزاد آخریش شروع کردن به آسمون روسمون بافتن و همه افراد سازمان حرفای قلمبه سلمبه زدن و کج کوله که این بحث آزاد رو یه جوری سرشو هم بیارن، چون فدایی‌ها چند روز قبل باختند و نابود شدن تقریبا. خب سازمان میخواست دوباره با شلوغی این بحث رو جمع کنه، همان مثل پذیرش حفاظت محل اقامت خمینی که در نیرو ندارن، شلوغ بازی دعوا رو انداختن، یعنی موسی خیابانی دعوای عمدی رو انداخت. این رو از شواهد دیگه بعدها میتونید دریابید. خب این موضوعیه که باز شد. که خب پس از 30 خرداد طراحی ها این چنین پیش رفت. خب شما شاید اون موقع شوکه شدید از این که بلافاصله 7 تیر، یعنی 7 روز بعد، دفتر حزب جمهوری منفجر شد. خب من بعدا به محل انفجار دفتر حزب جمهوری رفتم نگاه کردم، جای کوچکی نبود، شما میتونید عکس‌ها یا فیلم‌هاش از جای مختلف در بیارید، محل کوچکی نبود. خب بعدها هم با بمبگذار اونجا یه جورایی خبردار شدیم که طراحیش چجوری بود و بمبگذاری اونجا چجوری بود. خب توسط شخصی به نام کلاهی یا کلاهدوز با اسمای مختلفی معرفی میشه، مسئول صوت و تصویر اونجا بود، اون سالن بود، بسیار فرد مورد اعتماد و حزب اللهی تاپ و درجه 1 که نفوذی سازمان بود. این بمبگذاری انجام شد و روز 7 تیر منفجر شد. خب شما اصلا این اظهارات رو بذارید کنار، برید از هر متخصص انفجار و تخریب، چه آمریکایی، چه انگلیسی، چه ایرانی، چه اونایی که در زمان شاه متخصص بودن، بپرسید آیا چنین عمل انفجاری میتونه در عرض یک هفته طراحی و انجام بشه یا مینیمم بیش از 3 هفته و بیش از 1 ماه زمان نیاز داره. چرا؟ چون اونجا حفاظت داشت. طراحی اینجوری بود، در بلندگوهای کوچیک خرج گذاری شده بود، چاشنی گذاری شده بود، همه چی آماده. گفته بود که صوت سالن رو خراب کرد و گفته بود که صدا خرابه و باید همه بلندگوها رو عوض کنیم و سیمکشی مجدد بکنیم. که خب رفته بود خودش این کارو کرده بود، چون فرد مطمئنی بود، بلندگوها رو آورده بودن نصب کرده بودن در تمام متر به متر اطراف داخل سالن، درون سالن و جاهایی که سالن استحکام داره و همچنین زیر تریبون.
که خب نقشه داشتن. خب آوردن، نقل، انتقال، نصب اینها کار یک هفته نمیتونه باشه. آماده سازی این مواد انفجاری درون بلندگوها، این همه تعداد زیاد بلندگو، چون میخواستن صف کامل کنده بشه بیفته، بتونی بود. کار یک نفر دو نفر نیست، یه طراحی بزرگی میخواد. خب در یک تخریب معمولی یک ساختمان کهنه و فرو ریخته مینیمم 3 هفته زمان نیازه و بیش از 1 ماه، که خب چگونه در عرض 7 روز اجرا شد و انجام شد، تموم شد رفت. که خب این طراحی از بسا زمان قبل انجام شده بود، همه چی آماده بود. که خب این نشون میده که شب 30 خرداد هم طراحی آقای رجوی بود برای رویارویی. خب موضوع دیگر رو براتون میگم. فردی هست به نام محسن سیاهپور یا سیاه کلاه معروفه، در سازمان سیاه کلاه گفته میشه. که خب این فرد هم متاقی هاشمی رفسنجانی بود و رفیق جونجونی. این فرد آنچنان در این سیستم نفوذ داشت که مستمراً به اتاق خمینی رفت آمد داشت. روزی که یک کیف انفجاری رو برمی داره ببره بذاره زیر صندلی خمینی، زیر مبل خمینی، همون روز اتفاقی میگن آقا بازرسی. این فرد برمیگرده میگه منم بازرسی؟ اصلا نمیام، اهانت به من، در حالی که کیف دستش پر از مواد منفجر است. که خب دیده بود که حتما باید بازرسی بشه و زور زدن فایده نداره، برگشته بود. این کیف چند روز بعد زیر میز رجایی و باهنر منفجر شد. رئیس جمهور و نخست وزیر یا معاونش منفجر شد. خب طراحی از قبل انجام شده بود، همه چی از قبل آماده بود. اما چه شد؟ پس از 30 خرداد شما ترقه دیدید و درگیری خیابانی. با نیروها چه شد؟ ارتباط قبل از 30 خرداد با همه نیروها قطع شد، چون به اندازه بسیار زیاد و بیش از حد نیرو در اختیار سازمان بود. حتی هر کس تلاش میکرد که خودش رو از دستگیری رها کنه به یک درگیری تبدیل میشد. و بسا افرادی که از زمان انقلاب از پادگانها سلاحایی به دست آورده بودند و سازمان خودش جداگونه سلاحایی در انبارها داشت، ولی تیم‌های عملیاتی بسیار وسیع نبودند. همه جا چند تیم بیشتر نبود، چند شهر. مثلا داستان درگیری 5 مهر 5 نفر، یعنی 2 تیم 2 نفره و یک فرمانده بالا توسط 5 نفر اداره میشد که درگیری مسلحانه، تظاهرات مسلحانه شهری به اسم 5 مهر راه افتاد و بیننده تصور میکنه که مثلا صدها نفر مسلح در خیابان بود. نه، اسامیش هست، نفراتش مشخصا هستن و من از زبان خودشون این رو میگم که 5 نفر مشخص بود، زیرا جزء آموزش‌های بعدی ما در سازمان بود، جزء اون چیزهایی که مدتی از سازمان هر کس به دلایلی قطع ارتباط بود، همه اینها بعدها منتقل شد، نه به همه، بر اساس مسئولیت بعضی افراد. و من در جریان اون درگیری هستم و بسیار همه چی مصنوعی پیش رفت، برای اینکه هدف همان خونریزی و ریختن خون و کسب قدرت و قاپیدن قدرت، اما کور خوندی. هرچی میخوای خونریزی کن، بیشتر مفتضح میشی. تاریخ ورق خورده، هر کسی خونریزی کنه بیشتر مفتضح میشه. ببینید در سر تا سر دنیا جنبش ها علیه خونریزی، جنبش ها علیه قتل ها چجوری پیش میره. اگر یک زمانی عناصر بسیار باید آموزش میدادن تا به یک انقلابی یک حرفه‌ای تبدیل بشن، الان تک تک مردم، جوان ها بیش از آن زمان
تجربه کسب میکنن، آگاهی کسب میکنن. از کور خوندی، با خون ریزی مفتضح میشی. اصل چرخیده، ورق برگشته.